پیتزا جزو اون دسته از غذاهای بین‌المللیه که طرفدارای زیادی توی دنیا داره. من بعید میدونم کسی پیدا شه که طعم پیتزا رو دوست نداشته باشه، چون هر کسی میتونه طبق سلیقه خودش پیتزا رو درست کنه. میخوام براتون یه مدل نون با طعم پیتزا درست کنم که اگر طبق آموزشی که میدم درستش کنین، یه مزه جالب و جدید رو امتحان میکنین. دو تا تخم مرغ رو تو کاسه بشکنید. هم بزنین تا تخم مرغ از حالت لختی در بیاد. یه پیمونه یا یه لیوان فرانسوی شیر به تخم مرغ اضافه کنین. یه پیمونه آب ولرم هم بریزین. یه قاشق غذاخوری سرخالی شکر، 2/3 قاشق مرباخوری نمک، یه قاشق غذاخوری سرخالی خمیر مایه و 3 تا پیمونه آرد اضافه کنین. 3 تا پیمونه آردتون یه مقدار سرخالی باشه. هم بزنین تا مواد با هم ترکیب بشه. مایه‌ای که در آخر به دست میارین نه خیلی شل و آبکی باید باشه و نه مثل خمیر نون سفت. مایه شما باید یه همچین غلظتی داشته باشه. اگر دیدین مایه خمیرتون خیلی سفت شده، یه کوچولو شیر بهش اضافه کنین. روی کاسه رو با یه سلفون بپوشونین و نیم ساعت بذارین توی دمای محیط بمونه. سه تا سوسیس و نگینی ریز خورد کنین. از هر مدل سوسیسی که دوست دارین میتونین استفاده کنین. حتی به جای سوسیس از ژامبون، بیکن و حتی مرغ هم میتونین استفاده کنین. کاملا سلیقه‌ایه. یه فلفل دلمه متوسط رو هم مثل سوسیسا نگینی ریز خورد کنین. به جای فلفل دلمه قرمز از زرد، نارنجی یا سبز هم میتونین استفاده کنین. 4-5 تا پیازچه رو هم ریز خورد کنین. اگه پیازچه توی خونه نداشتین، میتونین یه پیاز کوچیک و نگینی خورد کنین. توی یه مایتابه مقداری روغن بریزین، بعد سوسیسای خورد شده رو بهش اضافه کنین و با حرارت متوسط 1-2 دقیقه سوسیس رو توی روغن تفت بدین. ده 12 تا قارچ رو هم ریز خورد کنین و به سوسیسا اضافه کنین. 1-2 دقیقه هم قارچ رو با سوسیس تفت بدین. نصف قاشق چای خوری پودر سیر به مواد اضافه کنین و تفت بدین. به جای پودر سیر از 2 حبه سیر رنده شده هم میتونین استفاده کنین. در قابلمه رو بذارین با حرارت متوسط 5-6 دقیقه سوسیس و قارچ کامل پخته بشه. بعد از نیم ساعت سلفون رو از رو کاسه بردارین و سوسیس و قارچ پخته شده رو به مایه خمیر اضافه کنین. فلفل دلمه و پیازچه هایی رو هم که خورد کرده بودین هم بریزین. هم بزنین تا سوسیس و قارچ و فلفل دلمه و پیازچه توی کل قسمت های مایه خمیر پخش بشه و مواد یه دست شه. یه مقدار کره آب شده به کف مایتابه بمالین. حتما هم از مایتابه تفلون استفاده کنین تا نون رو توش راحت بتونین برگردونین. با ملاقه از مایه خمیرتون کف مایتابه بریزین و پخش کنین، به طوری که یه لایه تقریبا نازک از مایه خمیر کف مایتابه رو بپوشونه.
از مای خمیر نه خیلی کم بریزین که نون شما خیلی نازک بشه و نه خیلی زیاد بریزین که نون کلوف بشه و وسطش خام بمونه. با لیسک یه مقدار کنار خمیر رو مرتب کنین. بعدش هم در قابلمه رو بذارین و با حرارت متوسط اجازه بدین یه طرف نون پخته بشه. بعد از 6-7 دقیقه در مایتابه رو بردارین و یه مقدار کره آب شده روی خمیر بمالین. خمیر رو برگردونین تا طرف دیگه‌ش هم پخته بشه. هر طرف نون رو 6-7 دقیقه با حرارت متوسط بپزین کافیه. بقیه مایه خمیر رو هم به همین روش درست کنید. نون پیتزایی ما آماده شد. این مقدار موادی که من باهاش این نون رو درست کردم 4 تا نون با سایز متوسط بهم داد. بهتون پیشنهاد میکنم حتما یه بار این نون رو درست کنید، چون هم مزه خیلی خوبی داره و هم بدون نیاز به ورز دادن و فر میتونین یه نون با طعم فوق‌العاده پیتزا رو امتحان کنین. بهترینا رو براتون آرزو میکنم. تا ویدیوی بعدی مواظب خودتون باشین.